دستهایش بسته بود از پشت، اما مشت. جامش از جنس خون و جامش از خمخانه زرتشت. خسته تن، جان در خطر، آزرده دل خاموش، مهر را در سینه می‌پرورد، کینه را در خویشتن می‌کشت. ارغوان دیدگانش با شفق‌ها و شقایق‌های میهن گفتگو می‌کرد. تیرباران نگاهش بارگاه معتصم را زیر و رو می‌کرد. دل به فرمان دلیری داد، ترس را بیابان. من از خشم می‌لرزید. دل و دژخو و دژ آهنگ بانگ زد با واژگانی زشت و بی فرهنگ. ای سگ، ای زنجیر، کامت چیست؟ ای موالی، ای عجم، سودای خامت چیست؟ و چرا از ما نمی ترسی؟ و چرا بر خود نمی لرزی؟ اهرمن فریاد زد، افشین چه میگوید؟ و افشین، آه افشین، وای افشین، اون گنهکار پریشان روزگار شرمسار از برگ خونی تاریخ، اون همون آکنده از هر گند، اون همون بی ریشه بی پیوند، خوفناک از کرده خود سر به زیر افکند. اهرمن با تیزخندی طعنه زد، بابک هراسانا. و بابک اون همون آیین دار مزدک و مانی، خسته جان و مانده از نیرنگ و تزویر مسلمانی، چشم در چشم ستم فریاد زد، بسیار آسان. بار دیگر نعره زد تندیس استبداد و پشواک خروشش رفت تا جرفای آذربایجان که دستش را بزد جلاد. و دژخیم سیه بنیاد، همون مزدور ظلمت خانه بیداد، با یک ضربه از پهلو چنان زد تا که خون فواره زد از پاره بازو. دل در هم کشیده بود، دل خرقنده زد بر او. اختران کی میبرند از یاد اون شبی که شیون شمشیرها پیچید در بغداد. اون گوه نستوه، اون نستوه سبلان کو، اون اسطوره بیگانه با اندوه، تا نبیند اهرمن سرخی او را زرد، تا نخواند از نگاهش دست، تا نپندارد که پایان یافت این آورد، چهره را با خون ناب و تابناکش ارغوان کرد. بابک اما خونبه ها پرداخت و با این کار کارستان پرچم آزادگی را بر بلند آسمان افراخت. آنگاه تا نیفتد
پیش پای اهرمن خود را به پشت انداخت. چشمها را بست، شهپر اندیشه را وا کرد. بال در بال همای عشق گشت و گشت و گشت تا خود را بر فراز قله سیمرغ پیدا کرد. هر طرف هر سو نگه افکند، یک طرف کوروش سیاوش کاوه چون خورشید، سوی دیگر رستم و گردآفرید و آرش و جمشید، و با نور افکن امید پیر طوس و خیزشی یعقوب و دیوشکی را هم دید. و دیگرگاه بر لبانش گوهر لبخند، دست در دست هزاران بابک آزاد یا در بند، با آسودگی جان روانش را ز ننگ بندگی پرداخت، تا ز خشت جان پاک خویش ایران ساخت، ایران ساخت، ایران ساخت.